یه روز یکی زنگ زد گفت من برای مشکل تنفسیم هر کاری میکنم درست نمیشه، هر کاری، هر روشی بگی. میخوام جوابی که بهش دادم رو بگم، اما این جواب ترسناکه و مثبت 18. اگر میترسی و دلهوره میگیری لطفاً ادامه نده. وقتی صحبت کردم باهاش، بررسیش کردم، دیدم خیلی هم اینطورین. یعنی توی آدم‌های مختلف این اتفاق هست، با دردها و اختلالات مختلف. یعنی فقط هم تنفسی نه، قلبی، کبدی، ریوی، کلیوی، مجاری ادرار، مفصل، عضلات، استخوان، مغز، همه جا. یکی از دلایلی که تو هر کاری میکنی درد و اختلالات اصلاح نمیشه و سراغ هر مکتبی میری، پزشکا انواع اقسام داروها و جراحی ها رو برات پیاده میکنن، نمیشه. سنتی ها انواع اقسام گیاه ها و عرقیجات و معجون ها و حجامت ها و ماساژ ها رو اجرا میکنن، نمیشه. سوزنی روت پیاده میشه، نمیشه. و تو به اون نتیجه سلامت و به اون آرامشی که میخوای نمیرسی. اینه که فکر کردی که فقط تو از مسیر جسم آسیب دیدی، در حالی که ورای از جسم، ما ورای از جسم، آنچه که به چشم نمیاد هست که بر جسم تو اثر داره. ما بر این باوریم، بر اساس نگاه قرآن و بر اساس نگاه روایات در سلامت اسلام ایرانی، بر این باوریم که تو همین محیطی که داریم زندگی میکنیم، تو همین خونه هایی که داریم زندگی میکنیم، تو همین محیط شهری و کاری که داریم زندگی میکنیم، موجودات دیگری هستند غیر از ما که اینها اسمشون یه سوره اختصاص داده شده به خودش. بله، سوره جن. ما موجوداتی داریم همین الان در همین لحظه کنار ما دارن زندگی میکنن، فقط به چشم ما نمیاد به خاطر ماهیت و جنسی که دارن و خدا براشون طراحی کرده، به چشم ما نمیاد، اما اثراتشون رو ما حس میکنیم. و اثرات میتونه اثرات سوء یا اثرات حسن باشه. منتها با توجه به سبک زندگی‌های غلط امروزی، طوری شده است که آرام آرام بیشتر اثرات سوء رو داریم توی عرض کنم خدمت شما که زندگیامون میبینیم. تو این ویدیو میخوام کارایی که باعث جذب و جلب این موجودات به زندگیمون میشه که اثرات سوء بذارن، حالمون رو بد کنن، بیماری های مقاوم به درمان برامون به وجود بیارن رو براتون چند تاش رو اشاره بکنم. پس خوب با دقت همراه هم باش. ببین، یکی از اتفاقاتی که وجود داره اینه که ما مثلا دونه دونه میخوام اشاره بکنم، دونه دونه بریم جلو. یکی از اتفاقاتی که وجود داره اینه که اولا اینکه اونها تو ارتفاع زندگی میکنن، لذا تا جایی که میتونی خونت رو طوری انتخاب بکن که به سطح زمین نزدیکتر باشه. اگه دقت کرده باشی خونه‌های تاریخی تو شهرهای مختلف، تو شهرهایی که مثل شهرهای کرمان، یزد، اصفهان، کاشان، اینا یه خونه‌های قدیمی بالای 100 سال، 200 سال، 500 سال هست، اونا اکثرا از سطح زمین حتی پله میخوره میره پایین و پایین حیاته و بعد طبقات از به قول امروزی از -1 شروع میشه دیگه، +1 یعنی طبقه اول و فوقانیش نهایتا 2 متر از سطح زمین فاصله داره، همش از زیر اومده به بالا. چرا؟ چون اونها میدونستن تو ارتفاع محل زندگی اجانینه. وقتی تو توی برجی زندگی میکنی تو طبقه -20، تو طبقه 21، وقتی تو توی برج زندگی میکنی تو طبقه 5 6 4 3 این تیپ طبقات زندگی میکنی، خب تو بدون که اونجا محل رفت آمد و زندگی اونها خیلی بیشتر آسیب به تو میزنه، چون تو رفتی وسط اونها، نه اونا بیان وسط تو زندگیت رو بردی تو اون ارتفاع داری زندگی میکنی، چون اونا تو اون ارتفاع هستن. بله، هرچی ارتفاع بالاتر ارزونتر، کرایه‌شو ارزونتر میگیرن، پول پیش کمتر میگیرن، حداقل اشکالی نداره. نمیگم الان اونایی که دوچاره یعنی تو این طبقات زندگی میکنن دوچاره ترس و استرس بشن ها، نه، حداقل بدون و یه سری اقدامات رو انجام بده که آسیب بیشتر از این نبینی. پس یکی تو ارتفاع رفتن خودش ماهیتاً این اتفاق رو رقم میزنه که ما آسیب‌های بیشتری ببینیم، چون ما داریم میریم تو جمع اونها، ما داریم میریم تو محیط زندگی اونها. بعد اینم بدون، تو درسته که یه اتفاق دیگه‌ای که ما خیلی رقم میزنیم اینه که
درسته که ما الان تو این خونه مثلا صاحب خونه ایم یا اجاره کردیم و الان مالک این خونه ایم و مستاجر این خونه ایم، اما کسای دیگه هم با ما تو این خونه هستن و اونها البته هم جنس ما نیستن، عرض کردم اجانین، اونها هم تو این خونه ساکنن. بعد وقتی تو همه با هم رفتید بیرون، حالا میخوای وارد خونه بشی، توی آداب اسلامی اینه که وقتی داری در رو باز میکنی هم بسم الله الرحمن الرحیم بگی، هم بلند سلام کنی حتی اگر هیچ کسی نیست. چرا این کارو میکنیم؟ مگه روانپریشیم؟ نه، چون اونها تو این خونه دارن زندگی میکنن و وقتی که تو بی مقدمه یهو در رو باز کنی وارد زندگیش بشی، آسیب به زندگیش بزنی، آسیب به زندگیت میزنه. خیلی باید حواسمون به ریزکاری‌ها باشه و این نکات ریز دقیقاً میتونه آسیبزا باشه. مثل اینکه تو فکر کن داری زندگی میکنی، یهو همسایه در باز کنی بیا تو، قاطی نمیکنی براش؟ عصبانی نمیشی؟ پرتش نمیکنی بیرون؟ یقهشو نمیگیری؟ خب اونم همین کارو با تو میکنه دیگه. یا حتی آداب توی ببینید یادتون باشه اونا چون جنسشون از جنس آتش است، برای همین تو ارتفاع هم زندگی میکنن. اونا جاهایی که رطوبت داشته باشه و خنک باشه بیشتر حضور دارن و حتی اصلا محل تجمع و محل زندگی و بیسشون اونجاست. لذا وقتی که شما میخوای وارد محیطی مثل حمام بشی، قدیما حمام تو خونه ها حمام نبود، چون میدونستن حمام به خاطر محیط رطوبیش کاملا محیط زندگی اونهاست، لذا حمام خارج از خونه بود و هر کی میخواست بره میرفت بیرون از خونه حمام. حتی سرویس بهداشتی هم توی خونه نبود. ببین چقدر رو معماریمون نفوذ اتفاق افتاده. وقتی معماری از مدار توحید خارج بشه یعنی وارد مدار شیطان میشه، لذا شیطان سرویس و حمام و جفتشو برمی‌داره میاره تو قلب خونه قرار میده که محل جولان اعوان انصارش باشه و آسیب هایی که برای مؤمنین و مؤمنات داره. حالا حتی سرویس بهداشتی که الان تو خونه هامون هست هم یعنی محل اینه، بله. حموم هامون هم اینه، بله. پس چیکار کنیم؟ الان چه اتفاقی رقم، یعنی ما الان دیگه تو حموم همینجوری ترس داشتیم که زیر دوش سرمونو چشمونو میبستیم سرمونو بشوریم، همینجوری استرس داشتیم، الان تو استرس ما رو بیشتر کردی. نه، قرار نیست با این اطلاعات استرس پیدا بکنی، قراره با این اطلاعات آگاهی پیدا بکنی. این اطلاعات هم اطلاعات پوشیده ای نیست، اطلاعاتی است که خدا و رسول و اهل بیتش به ما دادن، فقط ما نرفتیم و مطالعه نکردیم. یعنی چیز عجیب و غریب و جدیدی نیست. از آداب حمام اسلامی است که تو وقتی وارد حمام میشی، اصلا کلا وارد هر جا که میخوای بشی بسم الله رو یادت باشه، تو هر اتاق و دری که میخوای باز کنی. حالا خاصه حمام که حتما بسم الله الرحمن الرحیم. بعدم از آداب حمامه که وقتی میخوای وارد حمام بشی همه لباساتو نکن، لباس زیر رو بذار بمونه تا اون لحظه‌ای که میخوای حوله رو بپوشی. آقا تمیز نمیشه، از زیر کارتو انجام بده. قدیما چه بود؟ تازه توی اون فضایی که بیرون از خونه است لنگ بود و توی فضاهای خصوصیش هم باز لباس زیر همراه آدم‌ها بود. چرا خب اینجوری بشه؟ خب نمیشسته نمیشه. میخوام بگم ببین وقتی اندام تناسلیت در معرض دید اون اجانین قرار بگیره، اونها طوری هستن که جنس مخالفشون جذب این فضای تو میشوند و دیگه ولت نمیکنه و او داره با تو معاشقه میکنه و تو آسیبشو میبینی. بعد هی از این دکتر به اون دکتر، از این سنتی به اون سنتی، ببین درست نمیشه. چرا؟ چون ریشش یه جای دیگه است. ریشش اینه که تو هر بار حمام میری تمام لباس زیرتو میکنی. نباید این اتفاق بیفته و نباید مخصوصا بچه‌ها رو حتما بهشون این هشدار یاد بدین، بهشون اصلا اون بچگی یاد بدین که این کار نکنن. دیگه بزرگترها جای خودش. یا باز تو همون فضای حمام، چرا ما اینقدر تو فضای حمام دعا داریم، تو دستشویی دعا داریم، ذکر داریم؟ چرا آخه؟ چه جایگاهی داره؟ یکی از موارد جایگاهی که داره اینه که تو باز اونجا ارتباط تو با ملائکه و خدا برقرار میکنی که آسیبی از اینهایی که هست نبینی. یا حتی توی سرویس بهداشتی رفتن هم به همین ترتیب، وقتی میخوام وارد بشم بسم الله بگم، وقتی میخوام لباس رو در بیارم باید بسم الله بگم، حتی اون دعاها و اینا همش قلقه. یا مثلا خیلی از آدم‌ها اینطوری هستن که عرض کنم خدمت شما که اصلا اهل اذان گفتن تو خونه نیستن و توی این خونه سال تا سال یه صدای قرآن یا اذان نمیاد و تا دلتون بخواد باندای بزرگ بزرگ گرفتن تا میتونن موسیقی‌های مختلفی که جذب شیاطین میکنه پخش میکنن. خب معلومه آسیب‌زاست. معلومه وقتی از نگاه منابع اسلامی سگ
جاش بیرون خونه است، یه جایگاه نگهبانی داره بیرون خونه برای گله، برای حفاظت از خونه و اطراف خونه است، نه جاش تو رخت خواب بغل صاحبش. وقتی سگ رو برمی‌داری میبری تو خونه، خب به هر حال میبری کنار خودت تو لافت و شک صاحبش، میبری توی پذیرایی و اتاق خوابت، بدون که اون بنده خدا، اون سگه رو میگم، یه همراهانی داره، یه دوست و رفیقایی داره از جنس بچه‌های بالا و از جنس ارجانیت، خب اونا میان آسیب برات ایجاد میکنن. سگ جزء اهالی خانه نیست، سگ جاش بیرونه و اون وقته که مبتلا به دردهایی میشوی که نمیتونی براش درمونی پیدا بکنی. حالا این دردها یا جسمیه یا روحی روانیه، یا یکی دیگه از آسیب‌هایی که ما داریم با دست خودمون برای خودمون میسازیم و اونها این رو از این استفاده میکنن. وجود چیزهایی مثل مجسمه تو خونه است. وقتی مجسمه اشکال مختلف، حیوانات مختلف یا آدم‌های مختلف رو تو خونت میذاری، که الان هم خیلی باب شده، میان مجسمه‌های خوشگل رنگی با کیفیت بالا از آدم‌ها میسازن و از خودشون و از آدمای معروف میذارن گوشه خونشون. این غلطه و اونها دقیقاً محل ارتباط و اتصال میشه. حتی عروسک بچه‌ها اگر هم قرار عروسکی داشته باشن، بعد از اینکه کارشون تمام میشه باید بره تو اتاق، بره تو کمد، در بسته بشود، نه رها باشه روی زمین و روی محیطی که در دسترس باشه. یا حتی قاب عکس‌های از آدم‌های غیر توحیدی، از آدم‌هایی که وقتی تو اونو می‌بینی یاد خدا نمی‌افتی، فلان خواننده، فلان بازیگر، حتی عکس ازدواج خودش، حتی عکسای این تیپی، اینا تماما آسیب‌هایی است که خودمون با دست خودمون داریم میزنیم دیگه. بماند از این که بخوان برامون طلسمی بنویسند و فلانی و اونا رو ولش کن. و خیلی چیزای دیگه هم هست، من به همینا اکتفا میکنم. و حالا اگه بخوام تو فضای اصلاح بگم و یه خود کاهش این عارضه ها، میگم که حتما این چند تا موردی که میگم رو رعایت بکنید. همون حتما بسم الله گفتن و لباس زیر رو در نیاوردن توی حمام و سرویس بهداشتی، اگر میخوایم وارد بشیم حتما بسم الله بگیم. بعد توی خونه میخوایم وارد بشیم، تو هر اتاقی که میخوایم وارد بشیم با بسم الله ورود کنیم، با سلام بلند ورود بکنیم. حتما توی خونمون اهل اسفندود دادن باشیم، کندر دود دادن باشیم. حتما یه ظرف سرکه ای رو با در باز یکی دو جای خونه داشته باشیم، سرکه انگور. حتما قرآن کوچیک تو خونه هامون روی سری از جاهایی که ارتفاع میتونیم کار بذاریم. حتما اذان رو حداقل یه وعده دیگه محض رضای خدا زنده یه نفر بگه بلند تو خونه. حتما تو اون خونه یه بار قرآن باز بشه، یه قرآنی خونده بشه که نور قرآن جذب ملائکه بکنه. حتما سعی بکنیم خودمون دائم الوضو باشیم. این دائم الوضو بودن یه سپر است، یه حرز است، یه اسکورت ملائکه است. حتما سعی کنیم اهل عطر طبیعی باشیم. حالا شما فکر کن مستحبه که قبل از هر نماز معطر کنی خودتو، تو 5 وعده در روز خودتو معطر میکنی. خب این پیشگیری میده، این عارضه رو مدیریت میکنه. تو خونه عطر طبیعی میزنی، رو در و دیوار خونت به جای تابلوهای تیر و فرش و مریم و ثریا و اینا تابلوی وعیکات داری، تابلوی بسم الله الرحمن الرحیم داری خوشخط نوشته شده، یا یه آیه‌ای از قرآن یا اسم اهل بیت که نوشته شده است داری. اینا خیلی فرق میکنه. اینا محیط خونه رو میتونه ایزوله بکنه و پیشگیری بده. حالا باز برای ایزوله کردن و بحثای خونه خیلی مفصل حرف هست. یا حالا اینم بگم یکی از گیاهایی که خوبه برای پیشگیری از این مدل از اختلالات تو خونه ها حضور داشته باشه کاکتوسه. حتما سعی بکنید کاکتوس رو تو خونه هاتون داشته باشید، تو جاهای مختلف، اتاقای مختلف. از این گلدونای کوچیک کاکتوس میتونه مدیریت بکنه، میتونه کمک بکنه. و خلاصه بگم که خیلی از عارضه ها رو میشود با آگاهی و دانش و فهم و آموزش دیدن مدیریت کرد و کنترل کرد. حتما اینایی که گفتم رو با دید افزایش آگاهی ببین، نه دید افزایش ترس و استرس. نه، من لولمو ببرم بالا. یه ویدیو مفصلم در مورد اثرات اسفند و کندر و هرز گفتم که توصیه میکنم حتما ببین. متشکرم وقت گذاشتی. ارادتمندم. سلامت و حال خوب برقرار باشه برای شما و خانوادت. یا علی مدد.